همه افراد سیگاری میدونن که سیگار مضر، سیگار برای سلامتیشون ضرر داره و بهشون آسیب میزنه، ولی از این که بخوان بشینن کنکاش کنن توی ذهنشون، از مضرات سیگار بشنون و بدونن، فرار میکنن. وقتی یه نفر پیدا میشه که میخواد نصیحتشون کنه و در مورد ضررهای سیگار بهشون بگه، نسبت بهش گارد میگیرن و از اون موقعیت فرار میکنن و سریع بحثو عوض میکنن. کاری که من خودم زمانی که سیگار میکشیدم انجام میدادم و قطعا شمایی هم که سیگار میکشین و یا میکشیدین انجام میدادین، چون فکر میکنیم که با شنیدن این حرفا حس لذت بردن از سیگار رو از دست میدیم و دیگه با اون لذتی که سیگار میکشیدیم نمیتونیم این کار رو انجام بدیم. امروز توی این ویدیو قراره که با یه دید جدید از یک زاویه جدید به این موضوع نگاه کنیم. زاویه دیدی که نیاز حداقل هر سیگاری یک بار تو زندگیش تجربهش کنه. پس آخر ویدیو همراه من باشید. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی خوش اومدین به ویدیوی 17 دوره ترک سیگار به روش TTAC. روشی که کاملا تضمینیه، بالای 97% بازدهی داشته و تا الان که من دارم با شما صحبت میکنم، اردیبهشت ماه سال 1404 بالای 200,000 نفر با این روش سیگار رو گذاشتن کنار و برای همیشه از شرش خلاص شدن. و شما هم قطعاً با دیدن تمام ویدیوهای این دوره به ترتیب و عمل کردن به راهکارها که در قالب کلیدهای دوره در اختیارتون میذاریم، به این هدف خواهین رسید و برای همیشه از شر سیگار خلاص خواهین شد. اما بریم سراغ بحث سلامتی که یه مقوله‌ایه که هیچ وقت نمیتونی از ترک سیگار جداش بکنی. موضوعی که اکثر دکترها و پزشکا و کلینیکای ترک سیگار روی این تاکید دارن و متاسفانه باعث میشن که افراد بیشتر سمت سیگار برن و قطعاً به اون نتیجه دلخواه نرسن. بحث سلامتی رو با یه دید جدید میخوایم امروز بررسی بکنیم، چون قول دادیم که روش ما توی این دوره اصلاً بر پایه این نیستش که تو وجود شما ترس ایجاد بکنیم و بخوایم شما رو تحت تاثیر حرفها قرار بدیم و بکشونیمتون به سمت ترک سیگار. کاری که دارن اکثر افراد انجام میدن ولی خب نتیجه نداره و ما توی این دوره قول دادیم به شما که نتیجه خواهیم گرفت و برای همیشه از شر سیگار خلاص میشین. پس باید دیدمون کلا متفاوت باشه. ازتون خواهش میکنم از اینجای ویدیو تا آخر ویدیو بعد احساستون رو کلا بذارین کنار و با منطق 100% به حرفام گوش کنین. کاملا منطقی فکر کنین و اصلا نیاز نیستش که بخوان احساسی بشین و بترسین از این قضیه و اینها. احساس کنار و فقط منطق، 100% منطق. وقتی بحث از ضررهای سیگار میشه، بحث شستشوی مغزی به شدت بولد میشه. کمپانی‌های سیگار اومدن از این موضوع که در نگاه اول شاید به ضررشون باشه استفاده کردن و اومدن از تبلیغات معکوس استفاده کردن. اومدن رو پاکت‌های سیگار خیلی بزرگ زدن که آقا سیگار سرطانزاست، عکسای وحشتناک چاپ کردن و دارن دائم از ضررهای سیگار میگن و این موضوع رو کاملا احساسی جلوه میدن و سعی میکنن فرد سیگاری رو احساسی کنن. وقتی فرد سیگاری احساسی فکر بکنه، میاد میگه که این سیگار سرطانزاست، اوکی این سیگار قرار منو داغون کنه، این سیگار قرار ریه‌های منو از دست بدم، این سیگار قرار سرطان بگیرم باهاش، ولی با تمام این مواردی که میدونم من مجبورم که سیگار بکشم چون من یک معتادم و باید تا آخر عمرم دیگه از این استفاده کنم. در مقابل احساسات یه تصمیم احساسی و یه جواب احساسی داده میشه. جوابی که قطعاً شما هم در مواجهه با این شرایط به خودتون دادین. مجبورم سیگار بکشم، حالا 5 سال کمتر عمر میکنم، چه اتفاقی مگه میفته؟ بذار الان لذتمو ببرم، تو حال زندگی میکنم، لذت الانمو میبرم، چرا بترسم از این که قراره از عمرم کم کنه؟ خب این جواب به نظرتون منطقیه؟ نه، 100% احساسیه. یا جواب دیگه‌ای که بچهای سیگاری میدن اینه که من یه بابا بزرگ داشتم که 100 سال سیگار کشید، هیچ چیشم نشد. تو میتونی 100% بگی چون برای پدر بزرگت اتفاقی نیفتاد برای تو هم اتفاقی نمیفته؟ یا میتونی 100% بگی که پدر بزرگت که 100 سال عمر کرد اگر سیگار نمیکشید 120 سال عمر نمیکرد؟ این جواب کاملا احساسیه، اصلا بعد منطق نداره. من با خیلی از بچه‌ها که صحبت میکنم جوابای قشنگی میشنوم. میخوام اینا رو باز کنیم چند تاشو، چون قطعا جواب سوالاتی هستش که توی مغز شماست. خیلی از بچه‌ها در جواب این سوال که میگم از این نمیترسی که سیگار داره سلامتی تو ازت میگیره، جوابشونه که نه اصلا، برای اینکه یه اتفاق ساده هم میتونه زندگی منو تموم بکنه، منو مریض بکنه و باعث بشه که اصلا من زندگیمو از دست بدم.
خب میگم مثلا یه مثال بزن. میگه مثلا دارم راه میرم یه تصادف میکنم، یه ماشین میاد میزنه بهمون میره. و من در جواب بهشون میگم اوکی، ولی تو خودتو میری عمدن بندازی جلوی یه ماشین که باش تصادف کنی؟ میگه نه، قطعا این کارو نمیکنم. میگم که توی طول زندگیت تا هر باری که از خیابون میخوای رد بشی، هم سمت چپتو نگاه میکنی هم سمت راستتو نگاه میکنی. برای چی این کارو میکنی؟ میگه برای اینکه یه وقت تصادف نکنی. یا مثلا میخوای از یه اتوبان رد بشی، حاضری 500 متر بری پایینتر که به پل هوایی برسی و از پل هوایی رد بشی. چرا این کارو میکنی؟ و باز میگه به خاطر اینه که یه وقت تصادف نکنم. میگم تو دائما از ترس این که مبادا یه ماشینی 1% بیاد به تو بزنه، تو داری این کارا رو انجام میدی و جلوگیری میکنی از این اتفاق. چطوره که میدونی سیگار برای تو ضرر داره ولی حتی فکرم نمیکنی به این که بخوای جلوی ریسک این ضرر رو بگیری و عمدن داری خودتو میندازی تو مسیری که قرار نابودت بکنه. یه جواب دیگه‌ای که خیلی از بچه‌ها میدن اینه که میگن ما سیگار نکشیم قرار 90 سال عمر کنیم، سیگار بکشیم قرار 80 سال عمر کنیم، ولی 80 سال با لذت سیگار کشیدن رو ترجیح میدیم به 90 سال بدون لذت سیگار کشیدن. من در مقابل این جواب 2 موضوع رو باز میکنم. یک، این که واقعا چرا فکر میکنید که کسی که سیگار میکشه لذت بیشتری داره از زندگیش میبره نسبت به فردی که سیگاری نیست؟ دوستان، واقعا زندگی بدون سیگار خیلی قشنگتر و خیلی خفن‌تره نسبت به زندگی با سیگار. اینو بعد از ترک روز 21 این دوره متوجه میشین. حتی راضی نیستین شادی که با ترک سیگار به دست آوردین و با هیچ چیز توی زندگیتون عوض بکنین. این نه فقط تجربه من، تجربه 100% بچه‌هایی که سیگار رو ترک کردن با این دوره. اشتباه نکنید، تجربه بچه‌هایی که با این دوره سیگار رو ترک کردن، نه بچه‌هایی که رفتن با قدرت ارادهشون سیگار رو ترک کردن و صبح تا شب دارن عذاب میکشن، حس محرومیت نسبت به سیگار دارن. اونا رو نمیگم. بچه‌هایی که به روش اصولی و منطقی ترک سیگار این کار رو انجام دادن و بعد از ترک سیگارشون شادی رو به زندگی خودشون و خانوادهشون برگردوندن، نه حس محرومیت رو. و دومین موضوعی که من در موردش صحبت میکنم در مواجهه با این جواب اینه که من یه روزی توی بازار تهران یه طلا فروشی بود، حدوداً 87 سالش بود و یکی از بنکدارای اصلی بازار طلای تهران بود. سرمایه این آدم شاید بالای 500 تن طلا بود. داشتم باهاش صحبت میکردم، گفتم حاجی این همه تو سرمایه داری، این همه سرمایه داری، تو دیگه به هر چیزی که توی زندگیت میخواستی رسیدی، حاضری کل این سرمایه ای رو که داری در قبال چی صرف کنی؟ گفت حاضرم کل سرمایه‌مو بدم بهت، ولی به من تضمین بدی که من 20 سال دیگه زندم که بتونم عروسی تنها نوه‌مو ببینم. درست میگفت. با ارزش‌ترین چیزی که ما توی زندگیمون داریم همین زندگی کردنمونه، همین زنده بودنمونه. توی هر شرایطی، توی بدترین شرایط هم ما نیاز داریم که زنده بمونیم. انسان دنبال جاودانگیه. پس این جواب یه جواب کاملا غیر منطقیه. من کمتر عمر میکنم ولی با لذت بیشتر. کی گفته سیگار کشیدن لذت داره؟ تو حاضر نیستی حتی 10 روز، حتی 1 روز بیشتر زنده موندن و با کشیدن 100 نخ سیگار تو روز عوض کنی. ما چرا داریم سلامتیمون و زندگیمون رو خرج میکنیم و دودش میکنیم میره آسمون با ماده‌ای که نه تنها بهمون لذت نمیده بلکه برده بیچون و چرای خودش میکنه ما رو و باعث میشه صبح تا شب، شب تا صبح حس شرمندگی داشته باشیم، حس بیچارگی کنیم از اینکه درگیر این ماده بدبوی تلخ شدیم که تمام اعتماد به نفسمون ازمون گرفته و شخصیتمون رو داره زیر سوال میبره. نکنیم. یه ذره به فکر خودمون باشیم. جواب دیگه ای که اکثرا جوونا به من میدن میگن که نه، ما بدنمون خیلی قویه، ما حتی سیگار کشیدن ما رو به سرفه هم نمیندازه. مشکلی که اکثر سیگاریا دارن سلفه، خلط، فلان اینا، ما اینم حتی نداریم. عزیز منم خودم زمانی که اوایل سیگار میکشیدم فکر میکردم که من سوپرمنم، اصلا من دیگه از همه فوق العاده ترم، حتی سرفه هم نمیکنم. ولی بعد یه مدت این سرفه شروع شد و خدا رو شکر میکنم که این سرفه ها شروع شد.
چون الان متوجه میشم وقتی میری 4 تا مقاله در موردش میخونی متوجه میشی که آقا این سرفه ها باعث میشه سمومی که نیکوتین داخل حلق و ریه تو میکاره اینا رو خارج بکنی و کمتر احتمال سرطان گرفتن، احتمال دچار شدن به بیماری هایی که سیگار قراره توی بدنت ایجاد کنه رو احتمالش کمتر میکنه، چون داری خارج میکنی این سموم از بدنت. و کسایی که این سرفه رو ندارن باید بیشتر نگران باشن. یه تجربه‌ای که یکی از دوستان با من به اشتراک گذاشت خیلی جالب بود. گفتش که من 39 سال سیگار میکشیدم. رفتم دکتر بهم یه نگاهی کرد، زیتی اسکن ریه و اینها، گفتش که فقط اگر یه نخ دیگه سیگار بکشی زندگی تمومه. یعنی روشن کردن نخ بعدی سیگار تو باعث میشه تمام دیگه نفست بالا نمیاد و خداحافظ زندگی. میگفت منی که روزی 2 پاکت سیگار میکشیدم، از اون لحظه‌ای که این دکتر این حرف رو به من زد، به محض این که از اتاق دکتر در اومدم سیگار فندکمو در آوردم پرت کردم تو سطل اشغال و الان 8 ساله که دیگه لب به سیگار نزدم. و الان میفهمم که چه اشتباه بزرگی داشتم تو زندگی میکردم. اون لحظه به زور این کار رو انجام دادم، ولی تنها دلیلی که من تونستم سیگارو بذارم کنار این بود که اون دکتر برگشت گفت یه نخ دیگه مساویه با مرگ تو. دوستان، ما داریم با سیگار کشیدنمون ریسک میکنیم. از کجا معلوم که ما مریض نمیشیم؟ از کجا معلوم که ما اون اتفاق بد برامون نمیفته؟ از کجا میدونی نخ بعدی سیگارتو که روشن میکنی باعث سرطان تو نخواهد شد، باعث بیماری تو نخواهد شد؟ قرار شد احساسی فکر نکنیم. این چرت و پرتا رو بریزید دور که برمیگردن میگن هر نخ سیگار 5 دقیقه از عمرتو کم میکنه، هر نخ سیگار 10 دقیقه از عمرتو کم میکنه. من مراجعه کننده ای داشتم که 65 سال داشته سیگار میکشیده. اگه بشینی حساب کتاب کنی هر نخ سیگار 5 دقیقه از عمرش کم میکنه، این 30 سال پیش باید عمرش تموم میشد. ولی تو 85 سالگی سیگار ترک کرد و هنوزم که هنوز خدا رو شکر سلامت باشه، همیشه سر و مرو گنده داره زندگی میکنه و لذت داره میبره از زندگیش. احساسی فکر نکنید، ولی منطقی اگر بخوای فکر کنی اینه که آقا هر نخ سیگاری که من دارم میکشم داره به سلامتی من ضرر میزنه، چون نیکوتین سمه و من دارم سم وارد بدنم میکنم. خب انتظار چی دارم؟ انتظار معجزه دارم؟ من دارم یه سمی رو آروم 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 تو بدنم تزریق میکنم، یه جایی خیرمو میگیره، قطعا تأثیر منفی داره رو سلامتی من. همونجوری که بدن خودش داره اعلام میکنه و خودش داره این سما رو خارج میکنه و به شما داره این آلارمو میده، ببین من دارم تلاشمو میکنم، نکن این سمو وارد من نکن. بدن ما هر چقدر قوی باشه نمیتونه کلا تاثیر این سمو تو خودش از بین ببره، چون با سیگار کشیدن داره متابولیسم بدن ما کلا تغییر کرده، حتی بوی بدن ما تغییر کرده، باعث میشه رگ‌های خونیمون تنگ بشه، باعث میشه اکسیژن به عضلاتمون نرسه، اکسیژن به پوستمون نرسه، اکسیژن به مومون نرسه، باعث ریزش مو میشه، باعث چروک شدن بیش از حد پوست میشه، باعث میشه کلاژن سازی توی پوستمون صورت نگیره، باعث میشه پوستمون تیره بشه، باعث میشه رنگ لبامون تیره بشه، باعث میشه توی زمستون نوک انگشتامون یخ بزنه از سرما، باعث میشه رشد عضلانیمون کمتر بشه، عضلاتمون ضعیفتر بشه، عضلاتمون تحلیل بره. چرا؟ چون خون و اکسیژن کافی به سطح پوست ما، به ریشه موی ما، به بدن ما نمیرسه و این گردش رو مختل میکنه. من بارها به بچه‌ها گفتم آقا ما بدنمون مثل یک ماشین میمونه، مثل اینه که شما رفتی یه ماشین آخرین مدل خریدی و داری لذتشو میبری، ولی اینو پرتش میکنی تو پارکینگ، بهش نمیرسی، حتی آب روغنش هم عوض نمیکنی و فقط داری از این استفاده میکنی و میزنیش این ور اون ور، مهم نیست، نمیری درستش بکنی، یه دستمال روی نمیکشی. خب این ماشین به چه روزی در میاد؟ معلومه بعد از یه مدت دیگه میذارتت زمین، کار نمیکنه برات. ولی خب دوستان شما میتونی این ماشین و این مشکل رو با پول حل بکنی و بری یه ماشین دیگه بخری، ولی سلامتی رو با هیچ پولی نمیتونی بخری، عمرتو با هیچ پولی نمیتونی بخری. بیاین منطقی فکر کنیم. سیگار داره زندگی ما رو از ما میگیره. غم انگیزترین بخش کار من میدونین چیه؟ اینه که میبینم افرادی رو که دچار مشکلات ریوی شدن، افرادی رو که سرطان گرفتن بابت این سیگار کشیدن و دارن خودشون رو سرزنش میکنن، خانواده هاشون رو حتی سرزنش میکنن که چرا جلوی اونا رو نگرفتن. دوستان خیلی سخته،
و خیلی ترسناکه. یه تراژدی فوق‌العاده ترسناک این موضوع که من دارم سلامتی خودمو هزینه میکنم بابت چیزی که هیچ ارزشی نداره و هیچ چیزی به من اضافه نمیکنه و حتی من دارم میرم بابتش پول هم میدم. مثل این میمونه که بری میلیون ها تومن پول بدی یه چاقوی درجه 1 لوکس بخری که صبح تا شب بخوای فرو کنی تو بدن خودت. سیگار کشیدن همینه. اوایل دوره رو یادتون بیاد، تمام اون توهماتی که توی مغزمون بود ما حلش کردیم. این که سیگار به من آرامش میده، این که سیگار باعث میشه اعتماد به نفسم بره بالا، این که سیگار باعث میشه تمرکزم بره بالا. بررسی کردیم و فهمیدیم که آقا سیگار هیچ کدوم از اینا رو به ما نمیده. تنها چیزی که کشیدن سیگار به ما میده رفع نسخیه که سیگار قبلی ایجاد کرده و ما توی این چرخه گیر افتادیم و یه جایی بعد از این چرخه در بیاییم. قدر این دوره رو بدونید که 100% با این دوره ترک میکنید. تنها راه رهایی شما از شر سیگار همین دوره TTAC که الان دارید نگاه میکنید. روز 21 به همتون ثابت خواهد شد. شما توی این دوره از شر ماده‌ای خلاص میشید که بزرگترین قاتل شناخته شده بشره. سالیانه 5 میلیون آدم دارن جونشون رو به خاطر سیگار کشیدن از دست میدن. سیگار خبیث‌ترین مخدریه که وجود داره. سیگار خطرناکترین مخدریه که وجود داره. هیچ کدوم از مواد مخدری که وجود دارن و مردم دارن مصرف میکنن این آمارو نداره. انقدر باعث مرگ و میر نمیشه. یکی از تله‌های فکری که توی مغز همه سیگاریاست و باعث میشه که با اینکه میدونن سیگار مضره ولی دست به ترک نزنن، اینه که ترک سیگار رو باید آنی انجام بدن، ولی مبتلا شدن به سرطان و بیماری هایی که سیگار ایجاد میکنه توی بدن یه امر کاملا احتمالیه و قراره تو آینده دور اتفاق بیفته. ولی ترک سیگار باید تو لحظه انجام بشه و الان باید خودشونو منع بکنن از سیگار. و مادامی که سیگار رو ارزشمند توی ذهنمون بدونیم، ترک سیگار به صورت آنی بسیار سخت میشه. بهتون پیشنهاد میکنم که اگر الان به جمع ما اضافه شدین، برین از ویدیوی روز اول دوره رو ببینین تا دونه دونه این گره های ذهنی از مغزتون باز بشه و دیگه دلیلی برای سیگار کشیدن توی ذهنتون نمونه. میلتون روز به روز کمتر میشه و در روز آخر این دوره 100% بهتون قول میدم سیگار رو برای همیشه میذارین کنار و آزادانه زندگی میکنین. لطفاً اگر کانال یوتیوبمون رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین. لطفاً این دوره رو معرفی کنین به دوستانتون، به کسانی که نیاز دارن راه درست ترک سیگار رو بدونن. ممنون از وقتی که گذاشتین. به امید سلامتی همه مردم جهان. مخلص.